خانم سفره ریمیزی دم دست. آقا برید به این بازار. سلام دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. به این ویدیو خوش اومدید. اینجا بازار تجریشه، یه بازار قدیمی و سنتی که در شمال تهران قرار داره. بازار سنتی تجریش یکی از مکانهای گردشگری فوق‌العاده‌ایه که هر ساله گردشگرهای داخلی و خارجی زیادی رو به خودش جذب میکنه. بازار سرپوشیده تجریش از معروفترین بازارهای سنتی تهران و ایرانه و برای گردشگرها مکان بسیار خاطرانگیزیه. یکی از محبوب ترین قسمت های بازار تکیه تجریشه. همونطور که میبینید انواع میوه ها و سیفیجات در وسط تکیه به صورت تازه و آماده به فروش میرسه. بوی تازگی و تراوت میوه ها و سبزیجات این بازار واقعا دلنشینه و ترکیب رنگ‌های مختلف با هم محیط بازار رو متفاوت‌تر و جذاب‌تر میکنه. انواع میوه‌های کمیاب مثل بلوبری مکزیکی و یا آووکادوی آمریکایی و حتی میوه‌هایی که فصلشون تموم شده رو میتونید اینجا به راحتی پیدا کنید. حجره‌های اطراف هم انواع ترشی‌ها، خشکبار، ادویه و سبزیجات آماده رو می‌فروشن. بازار سنتی تجریش با 400 باب مغازه و تنوع بی‌نظیری که داره تقریباً تمام نیازهای مشتریان رو جواب میده. پس اگه قصد خرید داشته باشید خیلی بعیده که دست خالی از بازار خارج بشید. تعداد زیادی رستوران سنتی، کافی شاپ و فست فود در اطراف بازار تجریش قرار داره که بعد از گشت و گذار در بازار میتونید غذاهایی مثل آش، کله پاچه، انواع کباب و حلیم رو میل کنید. یکی از اماکن معروفی که در مجاورت بازار قرار داره آرامگاه امامزاده صالح هستش که به نوعی مرکز معنوی بازار محسوب میشه و افراد زیادی برای عبادت و زیارت به این آرامگاه میرن و در کنارش هم کمی استراحت میکنن. برای اینکه به بازار برسید مسیرهای زیادی رو پیش رو دارید. لینک آدرس رو مثل همیشه توی قسمت توضیحات ویدیو براتون میذارم. اگه از مترو استفاده میکنید خط 1 مترو تهران و ایستگاه تجریش نزدیکترین ایستگاه به بازار تجریشه.
اتوبوس‌های شهری مسیر راه آهن تجریش و یا مسیر رسالت میدان قدس هم بهترین انتخاب برای رسیدن به بازاره. در حالت کلی در اکثر ساعات روز خیابون‌های اطراف بسیار شلوغ و پرتردد هستند. بهتر از وسایل نقلیه عمومی استفاده کنید تا زمان کمتری رو در ترافیک سپری کنید و زودتر به گشت و گذار تو این بازار زیبا مشغول بشید. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. لطفاً نظرتون رو در مورد ویدیو بنویسید و اگه به این سبک ویدیوها علاقه داشتید حتما کانال رو سابسکرایب کنید. مغازه